با سلام مخاطبان عزیز و دوست داشتنی کانال رمان آریا. امیدوارم که حال و احوالتان خوب باشد، لباس عافیت بر تن داشته باشید و از گزنده روزگار در امان خداوند باشید. این اولین ویدیوی من است و من میخواهم در این ویدیو بعد از یک معرفی کوتاه برای شما در مورد گوش دادن و خواندن رمان و داستان‌ها معلومات دهم. خوشحالم که کانال ما رو برای دیدن و شنیدن رمان‌های عاشقانه، جنایی، تخیلی، فانتزی و غیره داستان‌های آموزنده، جالب و شنیدنی از بازرگان معروف تاریخ ادبیات افغانستان، ایران و جهان انتخاب کردید. کانال ما درباره افسانه‌های جالب از ملل گوناگون، داستان‌های جالب و پندآموز مثل حکایت‌ها و داستان‌های عطار، داستان‌های مصنوعی، معنوی، مولوی، داستان‌های قابوسنامه، داستان‌های عاشقانه و حکایت‌های بهلول دانا، حکایت‌های مولا نصرالدین، حکایات کلیه و دمنه و همچنین گزیده از حکایت‌های گلستان سعدی، داستان بزرگسالان، داستان ضرب المثل، داستان‌های مولانا و شمس تبریزی و جملات زیبای انگیزشی است. داستان‌های کوتاه درس‌ها و تجارب زیادی را برای داشتن یک زندگی بهتر از آن در اختیار ما قرار می‌دهد. در داستان‌های کوتاه و پندآمیز تغییرات مثبت در زندگی حداقل یکی از شخصیت‌های اصلی اتفاق می‌افتد. این داستان‌های کوتاه و آموزنده با هدف تحت تاثیر قرار دادن مخاطب داستان نگاشته می شود و به گوش دهندگان این آثار ادبی یادآوری می کند که این تغییرات در زندگی آنها نیز ممکن است اتفاق بیفتد. سخنان انگیزشی الهام بخش به ما انرژی می دهد و باعث می شود دست به کار شویم. زمانی که ناراحت و یا بی انگیزه شده اید و به یک حل کوچک برای دست به کار شدن نیاز دارید، سخنان انگیزشی ناب از مشاهیر بزرگ جهان می تواند کمک بزرگی باشند. بسیاری از سخنان ارزشمند و ناب حاوی بینش و حکمت هستند که در چند کلمه خلاصه شده‌اند. پندهای زیبا و آموزنده نور و شادی را به زندگیتان می آورد. جملات انگیزشی الهام بخش تفکر مثبت و انجام اقدامات مثبت خواهند بود. جملات ارزشمند و قصار آموزش دهنده هستند. این سخنان حکمت آمیز ذهنتان را باز می کند تا به زندگی از دید گسترده تر نگاه کنید. سلام، من فهیم پروانی هستم و این کانال رمان آریا هست. اگر تا حال این کانال را سابسکرایب نکردید پس لطف نموده سابسکرایب کنید تا از رمان‌ها و داستان‌ها عقب نمانید. امیدوارم که از داستان‌ها خوشتان بیاد. خب، به همان اندازه که خواندن داستان‌ها و رمان‌ها جذاب و دلنشین است، به همان اندازه گوش دادن آنها نیز است. گوش دادن کتاب‌های صوتی، داستان‌ها و رمان‌ها به ما کمک مهم می‌کنند. در دهه اخیر کتاب‌های صوتی و به خصوص کتاب‌های صوتی داستانی چنان محبوب شده‌اند که دیگر کمتر کسی می‌تواند نسبت به شنیدن آنها مقاومت کند. اما چه دلایل باعث این محبوبیت شده است؟ در اینجا به 7 دلیل علاقه مردم به شنیدن کتاب‌های صوتی داستانی می‌پردازیم و برخی از مزیت‌های کتاب‌های صوتی و کتاب‌های چاپی را بررسی می‌کنیم. امید دارم که از این کانال خوشتون بیاد و برایتان سرگرم کننده و جذاب باشد و تقاضا می‌کنم که کانال را سابسکرایب کنید و شما می‌توانید در این کانال از اتفاقات مهم زندگی روزمره مردم که چه احساساتی داشتند مثل تجربه‌ها، ترس‌ها، ذوق‌ها، اشتباهات، دروغ‌ها، جنگ‌ها، شکست‌ها و غیره بشنویم و پند بگیریم که بدون سانسور همه در قالب رمان گنجانیده می شود تا همراه با سرگرم شدن با تجربه و دانا شویم. کتاب‌ها بهترین دوست‌های ما برای همنشینی است، بهترین مشاور در زمان‌های تردید، بهترین آرام بخش درمان افسردگی، بهترین سرگرمی دوران بیکاری، رخصتی و بازنشستگی، مطمئن‌ترین مخدر برای خستگی، بهترین ورزش برای ذهن، زیباترین باغ طبیعت و زمین بارور برای بقای امید ابدی هستند. 7 مزیت شنیدن کتاب‌های صوتی داستانی. 1. کتاب‌های صوتی داستانی برای سلامت جسمی و روانی عالی هستند. کتاب‌های صوتی به افراد کمک می‌کنند تا از مزایای ذهنی و جسمی مختلف برخوردار شوند. گوش دادن به یک داستان خوب می‌تواند به طیف گسترده از مسائل و مشکلات روحی افراد کمک کند. به عنوان مثال، برخی از افراد که از افسردگی یا اضطراب رنج میبرند متوجه میشوند که مسائل مربوط به سلامت روان آنها با کتاب‌های صوتی راحت‌تر قابل مدیریت است. علاوه بر این،
کتاب‌های صوتی می توانند با مراقبت از چشم‌ها به افراد کمک کنند. مطالعه طولانی مدت کتاب برای بسیاری از افراد دشوار است و خیلی ها از سردرد و مشکلات بینایی در حین کتاب خواندن گله می کنند. به همین دلیل کتاب‌های صوتی می توانند جایگزین مناسب برای این دسته از افراد باشند. 2. کتاب‌های صوتی داستانی می توانند به بهبود فرایند خواب کمک کنند. اگر شبها به سختی می خوابید، یک کتاب صوتی می تواند به شما کمک کند. وقتی به یک کتاب صوتی گوش می دهید، چشمانتان را آرام می کنید. کاری که با خواندن یک کتاب فیزیکی انجام نمی دهید. با یک کتاب صوتی صدای گوینده معمولاً آرام بخش است که می تواند خواب شما را در شب راحت تر کند. 3. کتاب‌های صوتی فواید مشابه خواندن دارند. اگرچه بسیاری از مردم هنوز عاشق خواندن کتاب‌های چاپی هستند، اما کتاب‌های صوتی نیز همان ماهیت کتاب خواندن را در خود دارند. هر دوی آنها کمک می‌کند یک نویسنده جدید را بشناسیم و در طرح یک داستان شگفت‌انگیز غوطه‌ور شویم و البته که دایره لغاتمان را نیز گسترش دهیم. 4. کتاب‌های صوتی داستانی به مدیریت زمان کمک می‌کنند. شاید شما هم بارها و بارها سراغ خواندن شاهکارهای ادبی مثل 100 سال تنهایی، برادران کارامازوف یا جنایت و مکافات رفته اید، اما به دلیل مشغله زیادی و عدم توازن در کارها و مسئولیت‌های روزانه‌تان هرگز موفق به تمام کردن این کتاب‌ها نشده اید. یکی از مزیت‌های کتاب‌های صوتی نسبت به کتاب‌های چاپی این است که می‌توانید به صورت همزمان با انجام دیگر کارها به آن گوش دهید و لازم نیست وقتی فیزیک انجام می‌دهید از کارهای دیگرتان دست بکشید. حتی می‌توانید همزمان با او در حال خرد کردن گوشت‌های غذایتان باشید. 5. کتاب‌های صوتی داستانی می‌توانند تفکر منفی را کاهش دهند. کتاب‌های صوتی نیز راه عالی برای افراد برای کاهش تفکر منفی هستند. افراد زیادی هستند که به دلیل الگوهای فکری منفی دچار مشکلات روانی می‌شوند. با تمرکز بر چیزهای دیگری مانند یک کتاب صوتی برای افراد آسان‌تر می‌شود که آن الگوهای فکری منفی را کنار بگذارند و در عوض روی الگوی فکری مثبت تمرکز کنند. 6. کتاب‌های صوتی داستانی تمرکز شما را بهبود می‌بخشد. افراد زیادی هستند که به دنبال راه‌های برای بهبود تمرکز خود هستند. کتاب‌های صوتی می‌توانند به شما در انجام این کارها کمک کنند. امروزه مردم نسبت به گذشته بازه توجهی کمتری دارند. با گوش دادن به کتاب‌های صوتی به خود آموزش می‌دهید که برای مدت زمان طولانی تر توجه داشته باشید. به این ترتیب مغز شما عادت می‌کند در بازه‌های زمانی طولانی تر و ساده تر تمرکز کند. شنیدن کتاب‌های صوتی برای کسایی که نیازمند تمرینات تمرکز هستند بسیار توصیه می‌شود. 7. وارد دنیای دیگری می‌شوید. اگر علاقمند به رمزگشایی جهان‌های اسرارآمیز هستید، کتاب صوتی بهترین راه است. استفاده همزمان از موسیقی و افکت‌های صوتی، حضور چند صدا پیشه و گوینده در کتاب‌های صوتی به جای اشخاص یک داستان حال و هوای بسیار متفاوتی برای شنوندگان ایجاد می‌کند. حس و حال شنیدن یک کتاب صوتی با زمانی که خودتان همه فضای داستان یک کتاب را در ذهنتان مجسم می‌کنید متفاوت است. شاید بتوان گفت شنیدن کتاب‌های صوتی داستانی بسیار شبیه به شنیدن نمایشنامه‌های رادیویی است، جایی که ذهن شما به صورت فعال وارد فضای چند بعدی اثر شده و دیگر این فقط چشم‌ها تنها وسیله تماس شما با یک کتاب نیستند. با بررسی مزایای ذکر شده میتوان گفت کتاب‌های صوتی داستانی گویا ارزش افزوده برای کتاب‌های متنی هستند. قوه تخیلتان را تحریک می‌کنند و شما را به ضیافت جدیدی از یک داستان مهمان می‌کنند. در عین حال امکان چندین و چند بار غرق شدن در یک داستان را برایتان فراهم می‌کنند. به نظر بعید می‌رسد دیگر فرصتی پیدا کنید که پیرمرد و دریا، آنکارینیا یا دنکیشوت را بازخوانی کنید، اما کتاب‌های صوتی این امکان را فراهم می‌کند تا هر بار دلتان برای یکی از این شاهکارهای محبوب تنگ شد بدون دغدغه سراغش بروید و برای چندمین در لذت متن غرق شوید. و البته سابسکرایب، لایک و کامنت یادتان نرود. تشکر. خدا نگهدار.